Hello everybody, this is William Amzalag and I want to welcome you into our fourth episode of Jonas Longevity TV. سلام خدمت همگی، آقای امزلاگ هستم، البته ترجمه ایشون هست و اینکه همه رو دعوت میکنه به مشاهده ویدیو اپیزود شماره 4 از سری ویدیوهای لانجویتی یا همون طول عمر. Jonas, we are redefining youth. Promise of Immortality، در واقع قول جاودانگی اسم این اپیزود هست. To be born is not a crime. اینکه ما متولد شویم این یک جرم نیست. منظورش اینه که حالا که ما به دنیا اومدیم لزوما قرار نیست بمیریم. So why should we be all sentenced to death? پس چرا همه ما داریم میمیریم یا آدما دارن میمیرن؟ Is death inevitable? آیا مرگ اجتناب ناپذیره؟ Well, you may be surprised to learn that aging and death has not existed forever. شاید شما سورپرایز بشید اگه بدونید که پیری و مرگ همیشه وجود نداشته. یعنی یه زمانایی بوده قبلا خیلی گذشته که در واقع پیری و مرگ وجود نداشته. 4.5 billion years ago, a single cell came into existence. 4.5 میلیارد سال پیش یک سلول یا همون اولین سلول اسمشو بذاریم به وجود اومد. This single cell did not age. این سلول یه ویژگی که داشت به هیچ وجه پیر نمیشد. برعکس سلولایی که الان وجود داره و سلولای بدن ما الان پیر میشن. ولی اون سلول اون زمان 4.5 میلیارد سال پیش پیر نمیشد. It had the capacity to divide indefinitely. این ظرفیت رو داشت و این پتانسیل رو داشت، این مشخصه رو داشت که تقسیم بشه بی نهایت مرتبه. یعنی مرتب تقسیم میشد. But 3 billion years after, some of the cells started to form organisms such as worm, fish, and اما اگه اشتباه نکنم 3 میلیارد سال 3 بعد billion years after 3 میلیارد سال بعد یه سری ارگانیسم ها تشکیل شد، یه سری موجودات تشکیل شد از اون سلول ها که این سلول ها مثل چی؟ مثل کرم، مثل ماهی، حالا مثالشو با هم ببینیم. some of the cells started to form organisms such as worm, fish, and finally humans. و بعد از اون هم انسان ها به وجود اومدن. However, the cells were aging. اما تو این موجودات سلول ها پیر می شدن. به عنوان مثال توی انسان سلول ها دیگه پیر میشه. سلول ها نمیتونن به شکل نامتناهی و نامحدود تقسیم بشن. چون اگه اتفاق میافتاد انسان هیچ وقت نمیموند. ولی سلول های ما از این جای به بعد دیگه تقسیم نمیشن، پیر میشن و میمیرن. و در نتیجه مرگ اونها و پیر شدن اونها ما پیر میشیم و ما میمیریم. And their ability to reproduce indefinitely came to an end. و خب این ویژگی سلول ها که میتونستن به شکل لایتناهی و نامحدود تقسیم بشن اومد یک نقطه پایان در واقع ایجاد شد. And today we know why. و امروز دلیلش رو ما میدونیم. Those cells, we call them somatic cells, contain a gene that controls the production of telomerase. تو سلول های سوماتیک ما، سلول سوماتیک به سلول های بدن ما میگن. یه دسته سلول ها هستن سلول های جنسی، سلول هایی که مربوط به زاد و ولد هستن، اونا رو بذاریم کنار. بقیه سلول ها اسمشون سلول های سوماتیک هست. سلول های سوماتیک یه ژنی وجود داره، که این ژن مسئول در واقع اکتیویشن تلومرازه یا مسئول تولید تلومرازه. تلومراز مسئول تلومیر هست. تلومراز چیزی هست که اگه باشه توی سلول، تلومیرها که همون انتهای کروموزوم ها هستن، در واقع بعد از هر تقسیم سلولی تلومیرها کوچیک میشن. اما تلومراز اگه اونجا وجود داشته باشه این کوچیکی رو برمیگردونه به حالت اولیه که الان روی تصویر بعد اینو من توضیح خواهم داد روی تصویر که به چه شکل اتفاقا میفته و چرا اصلا تلومیرها چی ان، چجوری میشن که به این شکل رخ میده.
And this gene was and still is turned off. و این ژن اجازه بدید. Without خب دوستان رو این تصویر دقت کنید. اون رشته‌هایی که اون بالا می‌بینید فرض می‌کنیم که در واقع حالا کروموزوم‌ها هستن که در واقع شما توی تصویر می‌بینید A, B و C. اینها کروموزوم هستن. انتهای کروموزوم رو اگه نگاه کنید رنگشون یه حالت کپ مانندی در نظر بگیرید، مثل انتهای بند کفش. فکر کنید دو تا بند کفش رو اینجوری پیچوندن، انتهای این بند کفش شما میدونید تیکه پلاستیک هست، تیکه فلز هست، بس برای اینکه که اون بند کفش رو در واقع حفظ بکنه، رشته‌اش از هم نپاشه. انتهای کروموزوم‌های ما هم همچین چیزیه. اما هر بار که سلول تقسیم میشه میدونیم که اون کروموزوم‌ها و اون محتویات اون مثل دی ان ای اینا هم تقسیم میشن. حالا A رو ببینید. A مثلا این سلول اولیه بوده با این شکل و قیافه‌ای که میبینید. وقتی که تقسیم شده B کوچیک‌تره. چرا کوچیک‌تره؟ انتهای اون کروموزوم‌ها یه کوچولو از بین میره. این اتفاق داره تو بدن ما میفته و تو همه موجودات داره اتفاق میفته. هر بار که سلول تقسیم میشه بخشی از اون در واقع انتهای این کروموزوم‌ها که اسمش تلومیر هست این از بین میره. اما تو بعضی از موجودات، تو بعضی از سلول‌ها مثل سلول جنسی انسان حتی یه دونه آنزیم وجود داره که مسئول این هست که تا تقسیم شد سلول و این A تبدیل شد به B تولید شد، B کوچیک‌تره. اون تلومراز میاد و این طول رو بزرگتر میکنه، میبرتش اندازه طول تلومیر اولیه میکنه. برای همین بهش میگن تلومراز. اینجوری فکر کنید که تلومراز چیزی هست که تلومیر رو دوباره بزرگش میکنه. خب توی بدن انسان تلومراز خاموشه. بنابراین سلولای ما وقتی تقسیم میشن، سلول بعدی تلومیر کوچیک‌تری داره، بعدی تلومیر کوچیک‌تری داره و زمانی که تلومیرهای ما خیلی کوچیک بشن، مثل C، نگاه کنید C رو، این قسمت تلومیر خیلی کوچیک شده دیگه. اینجا این همه نداریم دیگه. حالا از اینجا به بعد دیگه سلول تقسیم نمیشه. این علامت‌ها رو ببینید، دیگه سلول نمیتونه تقسیم بشه چون تلومیرش کوچیک شده. اگه تلومیر ما به اندازه مثلا حالا تا یه حدی کوچیک‌تر بشه، انسان میمیره. دلیل مرگ انسان اینه که اون تلومیر دیگه وجود نداره. به همین سادگی مثل ماشینی مونه که بنزینش تموم میشه. تلومیر بنزین ما هست و ما باید یه کاری بکنیم. دانشمندا اون کامیونیتی که توی دنیا داره روی آنتی ایجینگ کار میکنه، روی جوانسازی کار میکنه، یه سرنخ بزرگ داره و در واقع اون هم همین تلومیر هست. دارن روی این کار میکنن که تلومیر برگرده به طول اصلی. هر بار که سلول انسان داره تقسیم میشه، تلومیر برگرده به طول اصلی. خب الان در واقع داستان سر اینه که توی سلولای ما تلومراز وجود نداره. البته وجود داره، خاموشه، کار نمیکنه و همه هدف اینه که تلومراز رو اکتیو کنیم، چون اگه تلومراز رو اکتیو کنیم میتونه این تلومیر رو، این تیکه‌ای که از بین رفته، برگردونه بالاتر و دوباره درستش میکنه. و اگه این به همین شکل بمونه هیچ وقت کوچیک نمیشه، به اینجا نمیرسیم، ما همیشه انقدیه، همیشه آ رو داریم. این یعنی سلول میتونه همیشه تقسیم بشه و مرگ از بین میره، ایمورتال میشه انسان. به همین سادگی. شاید سورپرایز باشه، شاید عجیب باشه، ولی این دقیقاً مطالب علمی هست که کاملا مشخصه. در واقع این کار رو روی سلولای، من داشتم مطالعه می‌کردم راجع به آزمایشایی که تو این جریان اتفاق افتاده، تونستن روی موش این کار رو انجام بدن و موش رو تا 30 برابر عمرش رو بیشتر کردن. یعنی یک موش هر چقدر که عمر می‌کنه، این موشی که این کارو باش کردن 30 برابر بیشتر عمر کرده. و حالا آزمایشایی که روش انجام دادن، ولی خب روی انسان این آزمایش‌ها به این راحتی نمیتونن بدون ریسکاشو نمیدونن، به خاطر همین هنوز انجام ندادن و زمان بر هست. ولی قطعا این اتفاق افتاده و اینا طول عمر رو تونستن به شکل عجیبی زیاد بکنن تو موجود مثلا مثل موش. و خب این نکته‌ایه که به ما کمک میکنه تا ما باور کنیم این پروسه رو، که فقط کافی اینا بتونن تلومراز رو اکتیو بکنن توی بدن انسان و ما میدونیم تلومراز تو سلول جنسی انسان اکتیو الان هست. یعنی جالب اینه و یکی از معجزات طبیعته که سلول جنسی انسان تلومراز اکتیو داره و بنابراین تلومیرش کوچیک نمیشه و بنابراین انسان میتونه بچه دار بشه. در واقع زاد و ولد انسان صرفاً بچه اگه میتونه تو شکم مادر 9 ماه در واقع سلولاش تولید بشه و هی تقسیم بشه، بچه بزرگ بشه، به یه سنی برسه، متولد بشه، فقط به خاطر اینکه سلول‌های جنسی انسان تلومیرشون کوچیک نمیشه و بنابراین اون بچه تلومیر کوچیک شده پدر رو به ارث نمیبره. تلومیراش بزرگن
و دوباره از صفر شروع میکنه. یعنی این طول بزرگ داره و این یکی از معجزات طبیعت هست که ما شاهدش هستیم. بنابراین تو خود بدن ما اون چیزی که دنبالش هستیم الان وجود داره، نمونهش هست، چیزی نیست که بخوام از اول بسازیم. فقط توی سلولای سوماتیک که میشه همه سلولای دیگه بدن ما غیر از سلولای جنسی، تو اون دارن روش کار میکنن و این رو هم توی موجودات دیگه آزمایش کردن. در ability to produce telomerase, the telomeres will become shortened and cells will die. تلومرها وقتی کوچیک میشن سلول‌ها میمیرن. So why there is so much discrepancies in longevity between human and other animals? سوال اینه که چرا تفاوت‌های عجیب غریب داریم بین مدت زمانی که یک انسان عمر میکنه و یه سری حیوانات دیگه. بعضی از حیوانات خیلی طول عمر بالاتری دارن و انسان مثلا طول عمرش کمتره مثلا. چرا این تفاوت‌ها وجود داره؟ Let me give you some examples. اجازه بدید چند تا مثال بزنم. Have you heard about George? تا حالا راجع به جورج شنیدید؟ George is an American lobster جورج یک لابستر یا همون خرچنگ دریایی میشه لابستر، یک خرچنگ امریکاییه. which was born in 1869 1869 میلادی این به دنیا اومد و الان زمانی که این ویدیو رو درست کردن 140 سالشه. and is now 140 years old. He was a sort of mascot in a New York restaurant. توی یک رستوران نیویورکی، توی نیویورک یه حالت خوشیوم داشت این لابستر. تو اون رستوران بود، شاید توی آکواریومی بوده و این حالت خوشیومنی بوده. اونو نگه هم داشتن برای اینکه حالت شانسشون باشه یا هر چیزی. And got released in the ocean in 2010. اما 2010 اونو میفرستنش توی اقیانوس، آزادش میکنن. He's probably still alive. احتمالاً هنوز زنده است. How come? چرا؟ Are lobsters immortal? آیا خرچنگ‌ها نمیمیرن؟ نامیرا هستن؟ Not exactly. نه دقیقاً. But they do not die of old age because their telomerase is constantly turned on. اونها به دلیل پیری و سن زیاد هیچ وقت نمیمیرن. یعنی رو اونها پیری وجود نداره. دلیلش هم اینه که تلومراز اونها اکتیوه. اگه یه مقدار این رو روش بیشتر مطالعه بکنیم، من پیشنهاد میدم به دوستان حتما تو اینترنت سرچ بکنن این کلمات رو و راجبش مطالعه بکنن. خیلی مطالب جالبی میبینن. اون زمان هست که شما وقتی مطالعه میکنید شروع میکنید به پذیرش، شروع میکنید به اینکه بیس تو ذهنتون ایجاد بشه که متوجه بشید و مطالب رو یه جوری باور کنید. و این اتفاق برای خود من افتاده و واقعا اینکه انسان نمیره یا بتونن کاری بکنن که واقعا نمیره و همیشه جوان باشه، همیشه سلول‌ها تقسیم بشن و اثرات پیری از بین بره، بلد نیستم چه جوریه قطعا، ولی تو ذهنم، تو ذهن شخص من الان جا افتاده که این امکان داره. مثل پروازی که با هواپیما الان توی جامعه بشر رخ داده، زمانی کسی باورش نمیشد و حتی هیچ همه رد می‌کردن که پروازی وجود داشته باشه، انسان نمیتونه پرواز کنه، ولی پرواز رخ داد. و این هم از همون دسته مسائل هست. بشر قطعاً به این قضیه دست پیدا خواهد کرد و به اندازه کافی نشونه‌ها و مدارک و اینها هست که میشه در واقع پیر نشد. در واقع خرچنگ پیر نمیشه. سلولای خرچنگ تلومرازشون اکتیوه و تلومرها مرتب دوباره اندازه‌شون برمیگرده به اولیه. حالا چرا ممکنه اینا بمیرن؟ به دلایل دیگه. ممکنه سانحه، ممکنه عفونت، ممکنه مریضی، اونها دلایل دیگه است. ولی این موجود به دلیل پیری و کهولت سن، اتفاقی که تو انسان‌ها داره می‌بینیم، نمیمیره. So the cells do not die. بنابراین سلول‌ها نمیمیرن هیچ وقت. سلول‌ها نامیرا هستن. However, they are sensitive to infection in their shell and they may die from this disease. ولی اونها تو اون شل یا همون پوسته‌ای که دارن ممکنه عفونت ایجاد بشه و خب اون موقع است که نسبت به مریضی دیگه اینا نامیرا نیستن. اگه مریض بشن خب میمیرن. طبیعتاً به دلیل مریضی میمیرن. نه به دلیل اینکه سلول پیر میشه و اون موجود پیر میشه و. In Japan, koi fish are known to live very. توی ژاپن نوعی ماهی وجود داره به نام ماهی کوی یا کوی فیش. این ماهی ها هم عمر طولانی دارن. داره مثال‌هایی میزنه آقای دکتر امزلاگ از نمونه‌هایی از موجودات که سنشون خیلی زیاده.
They are beautiful fish, usually white with red spot. ماهی‌های خیلی زیبایی هستن که سفید هستن ولی لکه‌های قرمز دارن. Some have been given names. بعضیشون اسمشون گذاشته شده. The most famous fish, hanako, معروفترین اونها اسمش هست هاناکو who died in July 1977, was 226 years. این هاناکو، این ماهی 1977 مرد، ولی زمانی که مرد 226 سالش بود. old. Some turtles also live very long, and one of بعضی از لاک‌پشت‌ها هم عمر زیادی دارن. them, Adwaita, from یکی از اونها اسمش ادوایتا هست، توی یک منطقه توی هند از اونجا هست که این هم 250 سال عمر کرده. else has lived nearly 250 years. There are even some species which has indefinite longevity. بعضی از موجودات دیگه هستن که اونها هم طول عمر بی‌نهایت دارن. Like the bacteria called Arthrobacter. مثل یک باکتری که حالا اسمش هست آرتروباکتر، توی تصویر می‌بینید. این باکتری به شکل لایتناهی میتونه زندگی بکنه. Who can be dormant for thousands of years and suddenly wake up. و شکل این باکتری اینجوریه که میتونه هزاران سال خاموش و دی اکتیو و فرض کن خواب باشه، بعد از هزاران سال یهو بیدار شه. مثلا یه چیزی شاید مشابه موجوداتی که خواب زمستونی دارن، یه چند وقت خوابن بعد یهو بیدار میشن، ولی این میتونه هزاران سال خواب باشه و بعد دوباره دورمنت، یعنی خواب خاموش، ولی بعد از اون دوباره بیان و زنده بشن، از خواب بیدار شن. Hydra is the most unique species defined there. هایدرا یک موجود دیگه هست که خیلی خیلی خاصه. When part of his body is cut off, the body regenerates in 2 or 3 days. اگه یه تیکی از بدن هایدرا بریده بشه، کنده بشه، صدمه ببینه، هر اتفاقی بیفته، فرض کنید با حالا یه تیکه از بدنش جدا بشه، تو 2 یا 3 روز عیناً اون قسمت دوباره ساخته میشه، بازسازی میشه. هر جوری این رو تیکه تیکش کنی دوباره بازسازی میکنه خودش. دلیلش اینه که یه دونه سلول بنیادی توشه و ما میدونیم سلول بنیادی چیزی است که از ابتدا همه ما رو ساخته. یه دونه سلول بنیادی اول بوده و از همون یه دونه سلول ما تشکیل میشیم. اون سلول بهش میگن بنیادی به خاطر اینکه بلده یا نقشه کامل یک انسان روش سواره و این سلول از این بابت خاصه. حالا یه دونه از سلول‌ها فرض کنید تو این هایدرا هست و هر کاریش هم بکنی دوباره میسازه. یعنی اصلا شما همه چیز ازش بگیر، اون سلول دوباره میتونه این اونو بسازه. به خاطر همین هر صدمه‌ای هم که این موجود بیاد تو 2-3 روز دوباره عملاً برش میگردونه به حالت اولیه. Hydra will be potentially immortal because it contains stem cells. بنابراین هایدرا پتانسیل اینو داره که نامیرا باشه به خاطر اینکه سلول بنیادی توشه. In case of injury, the stem cells differentiate to form the missing cells and rebuild the. هر قسمتی از هایدرا، هر دسته از اون سلولا از بین برن، اون سلول بنیادی تبدیل میشه به اون سلوله و سری اون رو میسازه. In part. If some animals can have indefinite longevity, why should we be sentenced to death? اگه یه سری موجودات هستن که میتونن به شکل لایتناهی و نامحدود عمر بکنن، دلیل این که انسان انگار که به مرگ محکومه، دلیلش چیه؟ In other words, do we currently have the knowledge and the technology to live forever? سوال اینه، آیا امروز ما تکنولوژی و اطلاعات و معلومات مورد نیاز رو داریم که بخوایم هیچ وقت نمیریم؟ یعنی آیا میتونن یک انسان رو نامیراش کنن در حال حاضر؟ At this precise moment, the answer is no. در حال حاضر، همین الانی که داریم صحبت میکنیم، جواب نه هست. But here is what we do know. ولی این چیزی است که ما به شکل قطع میدونیم، حالا توضیح میده، ولی داخل اون نو رو که به انگلیسی نوشته دوستان ببینید پر از یس هست. چون که حالا مقالات دیگر رو اگه شما مطالعه بکنید
اتفاقات خیلی عجیب غریبی شما میبینید توی دنیا وجود داره راجع به اینکه نسل‌های بعد از انسان چه اتفاقی قراره براش بیفته و حتی اینکه چه اتفاقاتی ممکنه همین الان افتاده باشه و ما ندونیم، ولی در کل مسیری که پیش رو هست مطابق چیزی که تو این تصویر می‌بینید اینجا نوشته که certainly yes و یعنی قطعاً جواب بله خواهد بود. یعنی انسان میتونه نامیرا باشه و این جواب قطعیه، ولی همین الانی که داریم صحبت می‌کنیم no هست. We can already reverse aging in human cells. الان در حال حاضر اینا میتونن، دانشمندان این کارو کردن در واقع. توی سلول‌های انسانی پیری رو مسیرش عوض کردن و برعکسش کردن. یعنی جوونی. فکر کنید یه مقداری شاید مثل فیلم‌ها باشه، ولی دقیقاً این کارو کردن. من مقاله علمیشو پیدا کردم توی اینترنت و مطالعه کردم و بسیار جالب است. سلول‌های انسان رو از یک کودک گرفتن و گذاشتن توی یک حالا پتری دیش توی آزمایشگاه و کارهایی که خواستن کردن و اون سلول‌ها دقیقاً جوون شدن. مسیر برگشت خورده. ولی اینکه توی یک موجود زنده‌ای مثل من مثل شما بتونن انجامش بدن هنوز این اتفاق نیفتاده و خب اینا پروسه‌ای است که زمان بره، ولی توی یک سلول انسانی اینها دقیقاً این کارو کردن و نه تنها یک سلول، خب هر چی زمان بگذره چیزی که میدونیم پیر میشه، ولی اینها تو آزمایشگاه سلول رو جوونش کردن، مسیر رو کامل برگردوندن، انگار که آدم 60 ساله بشه 40 ساله. حالا داریم سیمبولیک حرف میزنیم و خودش بحث جالبی است. واقعا بعد دوستان دعوت میکنم به اینکه توی اینترنت راجع به مطالب اطلاعات کسب بکنن و بخونن. What we don't know for sure is whether we can reverse aging in you or in me. We can drastically slow down diseases and the aging process far. ما به شکل خیلی فوق‌العاده‌ای میتونیم مریضی‌ها رو جلوشو بگیریم، سرعتشون رو کم بکنیم، بحث پیری رو سرعتش رو کم بکنیم. More than people realize. بیشتر از اون چیزی که افراد میتونن تصورش رو بکنن. But we don't have yet the magic bullet to extend forever human life. ولی هنوز ما اون گلوله جادویی رو نداریم. اون راز جادویی، اون کلید جادویی رو نداریم که به شکل همیشگی انسانو نامیرا کنه. So what it will take to keep us alive long enough? بنابراین راجع به این صحبت می‌کنیم که چه جوری ما میتونیم خودمون رو به اندازه کافی زنده نگه داریم تا برسیم به اون روزی که اون جادویی، اون کلید جادویی کشف میشه، اون نقطه جادویی، اون گلوله جادویی کشف میشه. تنها کاری که میتونیم بکنیم اینه که یک زندگی سلامت داشته باشیم، یک شرایط فوق‌العاده سلامت رو واسه خودمون مهیا بکنیم تا زمانی که یه دانشمندی میاد و اتفاقی میفته، یه کشفی میشه فلان که میدونیم این اتفاق قطعا خواهد افتاد، خودمون رو برسونیم به اون موقع. این کاری که امروز میتونیم انجام بدیم، یعنی سرعت پیری رو بیاریم پایین، جوونیمون رو تمدید کنیم و یک زندگی فول سلامت داشته باشیم در حال حاضر. In Genesis, our generation young believe that we can live enough to live forever. و اینجا دوباره نقش جنس میاد وسط. اگه دقت کنید انتهای تک تک این ویدیوها یه ابتدای سه مطالب علمی گفته میشه که اینها مطالبی است که توی دنیا وجود داره و در انتها جنس میاد میگه نقش من چیه. خب ما اینا رو الان متوجه شدیم، اما جنس حرفش چیه؟ جنریشن یانگ یا ماها که اسممون جنریشن یانگ هست، نسل احیای جوانی هست، حرفمون چیه؟ حرف ما اینه که ما میتونیم به اندازه کافی زنده بمونیم تا برای همیشه زنده بمونیم. یه نقطه‌ای توی تاریخ وجود خواهد داشت که از اون نقطه به بعد انسان‌ها نخواهند مرد. راجع به این ویدیوهای زیادی توی اینترنت هست و بعضیشون انقدر مطمئن و جوری حرف میزنن. مقالات زیادی بوده، یکی از اون مقالات که توی اسپانیا منتشر شده بود و همه دوستان اونو بازنشر کرده بودن، تا 2040 2050 مرگ انتخاب میشه، افراد میتونن انتخاب کنن بمیرن یا نمیرن و اینها چیزایی است که به هر حال دارن صحبتشون میکنن. منتها حرف جنریشن یانگ یا حرف ما جنسیا چیه؟ اینی که ما میتونیم به اندازه کافی عمر بکنیم، بمونیم اینجا، زنده بمونیم که بخوایم برای همیشه زنده بمونیم، چون که از یه جایی به بعد این راز کشف خواهد شد. اگه خودمون رو ما برسونیم به اون روز، قطعا ما هم میتونیم از اون قضیه استفاده بکنیم و ما هم دیگه نمیریم. Which means that we design temporary solutions as DNA repair, telomerase activation and stem cell support
و به این معنی هست که ما روش‌های موقت رو ابداع می‌کنیم. شامل چی؟ شامل اولش DNA ریپر، ترمیم DNA، و ما راجع به این توی ویدیو قبلی DNA دمیج‌های و تخریب DNA صحبت کردیم که تخریب DNA که از دلایل پیری هست. خب ما میایم پس DNA رو ترمیم می‌کنیم، این یه مورد هست. بعدی راجع به تلومیرها هست که تلومرات رو اکتیو کنیم تو سلول‌ها که تلومیرشون بزرگ بشه، دوباره سلول بتونه تقسیم بشه بیشتر. و بعدی راجع به ذخیره سلول بنیادی است. این سه تا دلیل پیری بود که ما تو ویدیو قبلی کامل راجع بهش صحبت کردیم و الان ژنس میاد از این روش‌ها که بهش میگه روش‌های موقت استفاده میکنه و کمک میکنه به ما که جوان بمونیم به اندازه کافی که بتونیم برای همیشه زندگی کنیم. In order to still be here and still around to benefit from another Nobel Prize scientist. بنابراین اگه ما به اندازه کافی بتونیم اینجا باشیم با روش‌های موقت، شاید بتونیم یه نوبل پرایز ساینتیستی، یه کسی که یه دانشمندی که جایزه نوبل بهش میدن و اون این رازو کشف میکنه که چجوری شما میتونید نامیرا بشید. اگه خودمون رو برسونیم به اون دانشمند، شاید 5 سال دیگه بیاد، شاید 10 سال دیگه بیاد، شاید 20 سال دیگه بیاد، نمیدونیم. ولی اگه خودمون رو برسونیم به اون دانشمند، قطعاً میتونیم از اون نتیجه کشفیات اون دانشمند استفاده بکنیم و نامیرا بشیم. Which may give us another solution for the next 20 years. و شاید حتی اون دانشمند بتونه 20 سال دیگه ما رو به شکل موقت تمدید بکنه زندگیمون رو. بنابراین این مسیر در واقع یک مسیر فوق‌العاده است. همونطور که توی جلسه پیش هم توی یکی از ویدیو جلسه پیش دیدیم، توی فاصله 1900 تا 2000 عمر متوسط انسان یا لایف اکسپکتنسی اسمش رو بذاریم، انتظار زنده موندن، انتظار عمر، اون چیزی که آدما عمر دارن میکنن، تقریبا 2 برابر شده. یعنی از 45 به 85 در واقع افزایش پیدا کرده و ببینید که داره جواب میده، یعنی دارن این کارو میکنن و همین مسیر قرار ادامه پیدا بکنه. بنابراین کافیه خودمون رو برسونیم به دانشمند بعدی احتمالاً یه 20 سال دیگه تمدید میکنه یا اینکه اصلا کشف میکنه چجوری میشه نامیرا شد. و این مسیری است که ژنس میگه من کمک میکنم شما توی این مسیر بتونید در واقع با انرژی برید جلو. That will give us time to wait for the next discovery and so on. Yes. Immortality is just around the corner. Immortality is just around the corner. این جمله خیلی خیلی مهمی هست. میگه بله، جاودانگی همین نزدیکی است و بهش خیلی نزدیکی. My name is William Amzlaag and I am Generation Young. اسم من ویلیام امزلاگ هست و من نسل احیای جوانی هستم یا من جنریشن یانگ هستم. See you at the next episode. توی اپیزود بعدی میبینمتون. متشکرم. خب دوستان ممنون، متشکرم. امیدوارم که این وبینار و این ترینینگ مورد توجه موقع شده باشه. تا جلسه بعد همتون رو به خدا میسپارم.